یه کاری رو باید بکنی، هی پشت گوش میندازی و عذاب وجدان داره خفت میکنه، پس اینجا رو گوش بده. من روشنفکر هستم، نوروساینتیست، و میخوام یه تکنیک بهت بگم، فقط قول بده ازش سوء استفاده نکنی. ببین ما تو مغزمون یه چیزی داریم به نام حافظه کاری که دقیقاً شبیه رم کامپیوتر عمل میکنه. وقتی شما کلی کار انجام نشده و شناور توی مغز داری، پرونده همه اینا بازه و این باعث یه چیزی میشه به نام بک‌گراند انگزایتی که همون اضطرابیه که پس زمینه ذهنته و انرژی مغزتو میگیره. ما توی نوروساینس کانسپتی داریم به نام زایگارنیک ایفکت. میگه چی؟ میگه مغز ما تمایل داره همیشه اون کارهایی که انجام نشده رو خیلی بهتر یادش بمونه تا کارهایی که انجام شده و کامل شده و هی دوست داره قور بزنه که آقا فلان کارو انجام ندادی. اما خبر خوب اینجاست، برای اینکه جلوی قور زدن مغز رو بگیری لازم نیست حتما خود اون کارا رو انجام بدی. با نوشتن اون کار روی کاغذ و برنامه‌ریزی برای انجامش داری به مغز این سیگنال رو میدی که آقا من نوشتم رو کاغذ، خودم حواسم بهش هست، تو دیگه بیخیال شو. و این باعث کاهش فشار روی مغز میشه که بهش میگن کاگنیتیو آفلودینگ. فقط باید حواست باشه الکی برنامه‌ریزی نکنی، مغز گول بزنی تاشم کارا رو بیخیال چی بره. توی پیجم بهترین روش‌ها برای افزایش عملکرد، حافظه و یادگیری رو بهت میگم. حتما پیج فالو داشته باش.